به ما توفیق داد که در این مکان مقدس برای ابا عبدالله حسین جلسه عزاداری برپا کنیم. این یک نعمت بسیار بزرگ است برای کسانی که توفیق پیدا می‌کند. چقدر مردم را شما الان نگاه کنید، در خانه هایشان هستند یا در کوچه و بازار گردش میکنند، ولی توفیق این که بیایند در مجلس عزاداری ابا عبدالله حسین شرکت کنند. من امشب میخواهم حادثه کربلا و نهضت ابا عبدالله حسین علیه السلام و دوم صفحه سیاه و ظلمانی، دو تا صفحه دارد. یک صفحه را اگر نگاه کنیم نورانیت است، سفید است و قهرمان در این صفحه یک کسی است، اما صفحه دیگر یک صفحه ظلمانی و سیاه و تاریک است و قهرمان در این صفحه از نهضت عاشورا کسانی دیگر است و هر دو صفحه نهضت عاشورا کم نظیر و بلکه بی‌نظیر هست، در تاریخ نظیر ندارد. در صفحه تاریک، در صفحه ظلمانی نهضت ابا عبدالله حسین اگر ما نگاه کنیم فقط جنایت است، جنایت بی‌نظیر، ظلم و استبداد است، ظلم و استبداد بی‌نظیر. چرا؟ به خاطر اینکه در این صفحه از نهضت ابا عبدالله حسین ما کشتن و قتل بیگناه را میبینیم. امام حسین چه گناهی داشت؟ ابوالفضل العباس چه گناهی داشت؟ علی اکبر و علی اصغر، قاسم و یاران ابا عبدالله حسین چه گناهی داشتند که در سرزمین کربلا به قتل رسیدند، قتل بیگناه. این صفحه تاریک و سیاه و ظلمانی حادثه عاشوراست. کشتن پیر ما در این حادثه میبینیم. اکثر یاران ابا عبدالله حسین پیر بودند. کشتن جوان و نوجوان ما میبینیم. حضرت علی اکبر یک جوان رشیدی 18 ساله در این نهضت و در این انقلاب کشته می شود، شهید می شود. کشتن شیرخواره ما در این صفحه تاریک و ظلمانی حادثه عاشورا می بینیم. علی اصغر 6 ماهه در کربلا به قتل رسید، گوشت تا گوشت بریده شد. تحریم و قطع آب بر اهل بیت پیغمبر را می‌بینیم در این صفحه تاریک و ظلمانی، در حالی که در وقت کاروان امام حسین وارد سرزمین کربلا شد و با لشکر دشمن روبرو شد، آبی که در اختیار داشتند به لشکر دشمن دادند، حتی به اسبهای اونها آب دادند. اما همین لشکر دشمن از شب 7 محرم الحرام آب را به خیمه های امام حسین قطع کردند. آبی که برای همه پرنده ها حلال است، آبی که برای همه حیوانات حلال است، اما برای فرزند پیغمبر و اطفال او حرام است. این جنایت بی‌نظیر نیست؟ این ظلم و استبداد بی‌نظیر در تاریخ عاشورا نیست؟ اینها همه در صفحه تاریک و ظلمانی حادثه عاشوراست. خب دقت کنید، آتش زدن خیمه ها را ما در این صفحه می‌بینیم. وقتی امام حسین علیه السلام یک و تنها در گودال ختنگاه قرار گرفت، اون وقت بودن که فرمان دادن که خیمه های ابا عبدالله حسین را آتش بزنند. ابا عبدالله حسین چی گفت؟
فرمودن یا شیعت آل ابی سفیان، ای پیروان ابی سفیان، ان لم تکن دین ولا تخافون المعاد، اگر دین ندارید، اگر از معاد و قیامت نمی ترسید، فتکونوا احرارا لدنیاکم، لااقل در دنیا آزادمرد باشید، بیایید با من بجنگید، به اهل بیت من که در خیمه ها پناه بردن چه کار دارید؟ اما خیمه های ابا عبدالله حسین را آتش زدند و اهل بیت او را به اسارت بردند، خلخال از پای اطفال حسین کشیدند، گوشوارها را از گوشه هایشان کشیدند. وقتی تمام یاران حسین و خود ابا عبدالله حسین به شهادت رسید، نومردها آمدند بر بدنهای شهدا اسب تاختند. آیا این ظلمی به نظیر در تاریخ عاشورا نیست؟ اینها همه در صفحه تاریک حادثه عاشوراست. خب در این صفحه قهرمان کیه؟ در این صفحه قهرمان یزید است، قهرمان در این صفحه ابن زیاد است، قهرمان در این صفحه عمر سعد است و شمر ذوالجوشن است. قهرمان در صفحه تاریک حادثه عاشورا اینهاست. وقتی انسان این صفحه تاریخ عاشورا را نگاه میکند و مورد بررسی قرار میدهد، باید گریه کند، باید عزاداری کند. اگر خون هم گریه کند کم است برای این صفحه ظلمانی و تاریک حادثه عاشورا. زن تشنگان هنوز به ایوخ میرسد، فریاد العطرس بیابان کربلا. چقدر ظلم، چقدر استبداد، چقدر جنایت که در تاریخ نظیر ندارد. این صفحه را بیشتر انسان ها مورد توجه قرار بدهد و باید هم مورد توجه قرار بدهد، اما از صفحه دیگر حادثه عاشورا نباید غافل شد. در صفحه سیاه حادثه عاشورا انسانیت و بشریت شرمنده است، انسانیت و بشریت مرده است، انسانیت سرفکنده است و مصداق این آیه است که اتشعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء. میدانید که وقتی خداوند متعال خواستند انسان بیافریند و انسان خلق کند، ملائکه ها آمدن اعتراض کردند، فرشته های اعتراض کردند که برای چی یک موجود خونریز را در زمین خلق میکنی؟ ما در صفحه تاریک و ظلمانی حادثه عاشورا را اگر نگاه کنیم، واقعا انسان یک موجود خونریز و مفسد هست، یک موجود فسادگر هست که زمین را پر از فساد میکند. و در این صفحه هست که انسانیت مرده است، انسانیت شرمنده و سرفکنده است. اما ما باید حادثه عاشورا را اون صفحه دیگرش را هم مورد توجه قرار بدیم. یک صفحه دیگر هم دارد، صفحه دیگر نهضت ابا عبدالله حسین یک صفحه سفید هست، یک صفحه نورانی هست. در این صفحه چیه؟ حماسه. در این صفحه افتخار است، در این صفحه شهادت است، در این صفحه فداکاری و از جان گذشتگی هست. این صفحه را هم باید مورد توجه قرار دهیم. و لذا در مجلس ابن زیاد، وقتی ابن زیاد به زینب کبرا سلام الله علیها گفت خوب شد که خدا شما را کشتن، برادر تو را کشتن، شما را نابود کردن،
اما زینب کبرا در مجلس ابن زیاد چی گفت؟ جمله خیلی عالیه گفت: و ما رأیت الا جمیلا، و ما رأیت الا جمیلا، من در کربلا جز خوبی و جمال و زیبایی چیز دیگر ندیدم. این همون صفحه نورانی حادثه عاشورا هست، صفحه سفید حادثه عاشورا هست. نور روشنایی تجلی حقیقت و انسانیت، حق پرستی و حق خواهی، شهادت و فداکاری. حضرت زینب کبرا و ابن زیاد گفت: تو خیال کردی که ما در کربلا شکست خوردیم؟ خیال کردی وقتی برادر ما را شهید کردی یعنی پیروز شدی؟ نه، شهادت یک مدال افتخار است بر سینه برادرم حسین در کربلا. ولذا در حدیث فرماید که فوق کل بر بر حتی یقتل فی سبیل الله فلیس فوقه بر. بالای هر خوبی، بالای هر نیکی یک نیکی دیگر است، تا اینکه انسان در راه خدا شهید شود، در میدان جنگ شهید شود، برای حفظ اسلام، برای آبیاری اسلام شهید شود. فلیس فوقه بر، دیگر بالاتر از او خوبی وجود ندارد. خب این خیر و خوبی را برادر حسین در کربلا کسب کرد. الحمدلله که خداوند نبوت را در خاندان ما قرار داد، امامت را در خاندان ما قرار داد، شهادت و ایثار و فداکاری را نصیب ما کرد. ما در واقع در کربلا پیروز شدیم. این حرفه های زینب است در مجلس ابن زیاد. و تو شکست خوردی و بعد از مدتی معلوم می شود که چه کسی در کربلا شکست خورد و چه کسی پیروز شد. خب در این صفحه نورانی، در این صفحه سفید نهضت ابو عبدالله حسین، قهرمان کیه؟ در اون صفحه تاریخ قهرمان یزید بود، ابن زیاد بود، شمر بود، عمر سعد بود. اما در این صفحه قهرمان دیگر عوض می شود. قهرمان ابو عبدالله حسین است، قهرمان ابوالفضل عباس است، قهرمان حضرت علی اکبر و علی اصغر است و تمام یاران ابو عبدالله حسین که در روز عاشورا به شهادت رسید و شربت شهادت را نوشید. قهرمان این صفحه نورانی و سفید اینهاست. پس بیاییم هر دو صفحه حادثه عاشورا را خوب مطالعه کنیم. اما متاسفانه مردم بیشتر به صفحه تاریخ توجه میکنه، فقط از حادثه عاشورا فقط عزاداری به بلد است، فقط گریه و ناله و فریاد را بلد است. اما صفحه سفید و نورانی نمیبیند که حماسه است، افتخار است برای بشریت و انسانیت. وقتی ما این صفحه را نگاه میکنیم، صفحه نورانی را، انسان به خود میبالد. ولقد کرمنا بنی آدم، انسان گل سرسبد عالم آفرینش می شود در این صفحه. بله، از نظر ظاهری اگر ما حساب کنیم، در سال 61 هجری قمری در ماه محرم در روز عاشورا دشمنان دین و دنیا آمدند، یاران امام حسین را شهید کردند، خودش را شهید کردند. اما امام حسین فقط این تن نیست، این جسم نیست. حسین یک مکتب است، یک مدرسه هست، یک دانشگاه هست. ما و شما در مکتب ابو عبدالله حسین درس می‌خوانیم. امام حسین جسم تنها نبود که وقتی در میدان قرار گرفت
اسبه ها را بر بدنهای شهدا تاختند. بعد از 3 روز او را دفن کردند. قبیله بنی اسد آمد او را دفن کردند. حسین که تنها این جسم نبود، حسین یک مکتب بود، یک دانشگاه بود و لذاست که حسین بعد از مرگش زنده تر می شود. حسین بعد شهادتش برای بنی امیه خطرناکتر می شود و لذا امام حسین علیه السلام می فرماید که مرگ و شهادت برای او سعادت است، خوشبختی است. انی لا اری الموت الا السعاده، کلمات گوهربار مولا امام حسین می فرماید که انی لا اری الموت الا السعاده، من مرگ و شهادت را جز سعادت چیز دیگر نمی بینم. اما زندگی که همراه با ذلت باشد او را ننگ برای خود می بینم. در مکتب حسین ظلم بد است، ستم بر مردم بد است. ولذا مولا امیرالمؤمنین می‌فرماید که بئس الزار الی المعاد العدوان علی العباد. چه تعبیر عالیه! بدترین توشه برای یک انسان در قیامت ظلم بر بندگان اوست. چقدر ظلم در کربلا شد؟ آیا ظلم بالاتر از حادثه عاشورا شما سراغ دارید؟ در مکتب امام حسین ظلم بد است، خصوصا نسبت به کسانی که غیر از خداوند متعال یار یاوری ندارد. ولذا در حدیث می‌فرماید که ایاک و الظلم من لا یکن له ناصرا الا الله. ای بشر، ای انسانیت، از ظلم نسبت به کسی که هیچ یاوری ندارد جز خدا بترس. ممکن است کسانی مورد ظلم قرار بگیرد اما بتواند از خود دفاع کند و ممکن است یک کسی مورد ظلم و ستم قرار بگیرد و هیچ یاری و یاوری نداشته باشد جز خداوند متعال. امام حسین و یارانش در کربلا مورد ظلم و ستم قرار گرفت و هیچ یاوری نداشت جز خداوند متعال. در گودال اتباع هر چه فریاد میزد هل من ناصر ینصرنی، آیا کسی هست فرزند زهرا را یاری کند؟ هیچ کس نبود. ظلم بد است، اما تظلم هم در مکتب سرخ ابا عبدالله حسین بد است. تظلم چیه؟ ظلم پذیری، زیر بار ظلم رفتن. همانطور که ظلم کردن بد است، قبول ظلم هم در مکتب ابا عبدالله حسین بد است. شعار اسلام و قرآن و شعار مکتب ابا عبدالله حسینیه که نه ظلم کن به کسی، نه به زیر ظلم برو. نه به کسی ظلم کن، نه زیر ظلم کسی برو. اگر در زیر ظلم قرار گرفتی باید از خود دفاع کنی، باید قیام کنی، نباید ظلم را بپذیری. من در اینجا منطق یک مقایسه میکنم، خوب دقت کنید، بین تفکر و منطق مسیحیت با تفکر و منطق اسلام چقدر فاصله دارد با هم، چقدر تفاوت دارد. در منطق مسیحیت ظلم بد است، اما تظلم و ظلم پذیری خوب است. لذا میگوید پیروان حضرت مسیح، اونهایی که خود را مسیحی میدانند، میگوید اگر کسی به یک طرف شما سیلی زد، طرف دیگر را پیشکش کن که اون طرف هم بزنند. حق نداره از خود دفاع کنی. یعنی ظلم در این منطق و در این تفکر ظلم بده، اما قبول ظلم خوبه.
لذا می‌فرماید که در منطق مسیحیت این شعر را خوب دقت کنید: من آن مرم که در پایش بیمالم، من آن مرم که در پایش بیمالم. یعنی من مثل مورچه هستم که هر کس زیر پا کنم. باید انسان اینجوری باشد در منطق مسیحیت. باید انسان مثل مور و مورچه باشد که هر کس زیر پایش له کند. نه زنبورم که از نیشم بنالند. اما انسان نباید مثل زنبور باشد که هر کس را نیش بزنه و مردم از نیش او بنالند. باید مثل مورچه بود که هر کس زیر پایش له کنند، اما زنبور نبود. این منطق مسیحیت است، تفکر مسیحیت است. بعد میگوید که چگونه شکر این نعمت گذارم که زور مردم آزاری ندارم. یعنی چون زور مردم آزاری ندارم چگونه این را شکر کنم؟ آیا تفکر و منطق اسلام هم همین است؟ نه، این چنین نیست. باید این شعر را عوض کرد. در منطق اسلام، در منطق قرآن، در منطق صلح ابا عبدالله الحسین باید گفت نه آن مورم که در پایش بیمالند. انسان نباید مثل مورچه باشد که هر کس زیر پا کنند. نه آن مورم که در پایش بیمالند، نه زنبورم که از نیشم بنالند. نه مثل مورچه باش که زیر پا له شوی و نه مثل زنبور باش که هر کس را نیش بزنی. خوب دقت کنید چطور شعر عوض میشه. چگونه شکر این نعمت گذارم که زور داره و آزاری ندارم. ببینید یک دفعه انسان اصلا زور مردم آزاری ندارد. مردم آزار نیست، این که هنر نیست. یک دفعه زور دارد، قدرت دارد، ولی مردم را آزار نمیدهد. این هنر است، این ارزش و فضیلت است. این منطق اسلام است و منطق قرآن است که چگونه شکر این نعمت گذارم که زور دارم و آزاری ندارم. زور مردم آزاری زور داره ولی مردم آزار نیستند. پس چقدر تفاوت است بین تفکر و منطق مسیحیت و منطق ناب اسلام. منطق قرآن، منطق امام حسین علیه السلام. پس مکتب حسین تا قیامت زنده است. چرا زنده است مکتب حسین؟ بنی امیه خیال کردن که با کشتن حسین کار تمام میشه. بریم کربلا 30,000 نفر 72 تن را محاصره کنیم و بکشیم کار تمام میشه. این جور خیال کرده بود بنی امیه، اما دیدن که حسین زنده تر شد. بعد از این که کشته شد حسین زنده تر شد، مزاحم تر شد، خطرناک تر شد برای دستگاه بنی امیه. زینب کبرا با یزید گفت خیلی اشتباه کردی برادرم را در کربلا کشتی. خیلی اشتباه کردی، برادرم حسین را در کربلا کشتی. فرمود که ببینی شجاعت زینب کبرا را در مجلس یزیدی که خود خلیفه مسلمین میدانه. زینب کبرا دختر مولا امیرالمؤمنین در جلوی یزید چی میگه؟ میگه کی کیدک، ای یزید هر نقشه‌ای که داری نقشه خود را به کار ببر. واسع سعیک، تمامی تلاشت را بکن. فوالله لا تمحو ذکرنا، و خدا قسم که تو نمیتوانی ذکر ما را، یاد ما را از اذهان مردم ببری. ما در ذهنها باقی خواهیم ماند تا قیامت. ولا تمیتو وحینا، وحی را تو نمیتوانی از بین ببری. امروز بعد از 1400 سال شما نگاه کنید، تاریخ را خوب ورق بزنید، بخوانید، همین زمان را خوب مورد مطالعه قرار دهید که
که آیا حسین و مکتب حسین زنده هست یا اون مکتب ابو سفیان و ابو جهل و ابو لهب و یزید و معاویه کدامش زنده هست؟ کدامش زنده هست؟ ابو سفیان، ابو جهل و ابو لهب، معاویه، یزید، شمر همه در زبالدان تاریخ دفن شد. چه کسی از اونها یاد میکنه؟ بعد از 1400 سال اما از حسین، از مقتل حسین تا قیامت مردم یاد میکند. خود کلمه حسین امروز یک روزه کامل است. وقتی یا حسین میگیم قلبه های صدها هزار عاشق دلسوخته میتپد، چشمه هایشان گریه میکند برای ابو عبدالله حسین. پس مکتب ابو عبدالله حسین زنده است و زنده خواهد بود تا قیامت. وقتی نام زیبای حسین را میبریم صدها هزار عاشق اشک میریزند، فریاد یا حسین سر میدهند. بنی امیه دیدن که قبر حسین هم برای او خطرناک است. قبر حسین برای او خطرناک است. چندین بار آمدند قبر حسین را خراب کردند، تمام آثار را از بین بردند، با خاک یکسان کردند. اما مگر شد؟ اما مگر یاد حسین را از بین برد؟ آیا مکتب حسین را از بین برد؟ آیا توانست با این کارها مکتب حسین را از بین ببرد؟ نه، بلکه نتیجه عکس داد. راز ماندگاری نهضت ابو عبدالله حسین در چیه؟ بعد از حادثه عاشورا تا امروز شما حساب کنید که نهضت‌ها و انقلاب‌های بسیار عظیمی در دنیا اتفاق افتادند در طول این قرن‌ها. اما همه این انقلاب‌ها و نهضت‌ها یکی پس از دیگری فراموش شد و دست فراموشی قرار گرفت. اما نهضت ابو عبدالله حسین، قیام و نهضت عاشورا بعد از 1400 سال نه تنها فراموش شد، بلکه هر روز با شکوهتر در تمام اقطار جهان برگزار می شود. چرا؟ چون نهضت امام حسین یک چیز داشت که اون نهضت ها نداشت. اون تقدیسی نهضت عاشورا بود، مقدسیت نهضت عاشورا بود. نهضت عاشورا فقط و فقط محضاً لله و برای خدا بود. و ما عند الله باق و ما عندکم ینفد. آیه قرآن است. اونچه که نزد خدا هست باقی میماند، اما اونچه که در نزد شماست از بین میرود. تمام اون انقلاب‌ها چون محضاً لله نبود، مقدسیت و تقدس نداشت، فراموش شد. اما نهضت ابو عبدالله حسین ماندگار شد. انقلاب امام حسین برای خودش نبود. یک دلیل دیگر برای ماندگاری انقلاب امام حسین، انقلاب امام حسین برای خودش نبود، برای نژاد خودش نبود، برای ملت خودش نبود، برای قاره و مملکت خودش نبود. برای کی بود؟ برای انسانیت، برای بشریت بود. و لذاست که ابو عبدالله حسین علیه السلام این درس را به جهان داد که تبعیض و نژاد پرستی نه. تبعیض برخلاف آموزه های اسلامی هست. عدالت باید باشد. نژاد پرستی نباید باشد. استعمار و استثمار نباید باشد و بشر پرستی نباید باشد. چه باشد؟ فقط و فقط حق پرستی
و خداپرستی. فقط و فقط عدالت محوری، همین که فلسفه ارسال 124,000 پیغمبر است، لیقوم الناس بالقسط. ما همین انبیا را فرستادیم برای اینکه عدالت اجتماعی را پیاده کنند. امام حسین هم از انقلابش عدالت اجتماعی را میخواهد در جامعه پیاده کند، تبعیض را میخواهد از بین برود، بشرپرستی را میخواهد از بین ببرد، مال پرستی را از بین ببرد و حق پرستی و خدا پرستی را جایگزین آن کند. ولذا نهضت ابا عبدالله الحسین یک شعله نورانی بود در تاریکی مطلق. شما اوضاع عصر امام حسین را خود مورد بررسی قرار بدهید. از زمانی که بنی امیه حکومت را به دست گرفت، از زمان معاویه و خصوصا در زمان یزید، چی تاریکی بر جامعه اسلامی سایه افکنده بود، چقدر تاریک شده بود. ارزش‌ها و منکرات جای خود را عوض کرده بود. منکر شده بود معروف، معروف شده بود منکر، کار خوب شده بود بد، کار بد شده بود خوب، برعکس. خب در چنین فضای یک شعله نورانی بود نهضت ابا عبدالله حسین در تاریکی مطلق، فریاد عدالت خواهی و عدالت طلبی بود در یک فضایی که استبداد و ستم مطلق، ولذا ماندگار شد. تأسیس کربلا نه فقط بهر ماتم است، نتیجه سخن، خلاصه سخن این شد که حادثه عاشورا دو صفحه دارد. یک صفحه تاریک و ظلمانی که در اون فقط جنایت است، ظلم است. قهرمان در اون صفحه یزید و شبر و ابن زیاد و عمر سعد است. این صفحه را اگر نگاه کنیم باید انسان گریه کند، انسان شرمنده و مرده هست. اما یک صفحه نورانی و سفید هم دارد که در این صفحه شهادت است، حماسه است، ایثار است، فداکاری است. ما باید این صفحه را بیشتر از اون صفحه مورد توجه قرار بدهیم. لذا در این شاعر می‌فرماید که تأسیس کربلا نه فقط بهر ماتم است. تأسیس کربلا فقط بهر ماتم نیست که ما فقط عشق بریزیم و عزاداری کنیم. دانش سرای مکتب اولاد آدم است. نهضت ابا عبدالله حسین، انقلاب عظیم عاشورا یک مکتب است، یک مدرسه است، یک دانشگاه است و همه ما و شما وظیفه داریم که در این دانشگاه و در این مدرسه درس بخوانیم و درس آزادگی و فداکاری و مبارزه با ظلم و استبداد را از مولایمان امام حسین علیه السلام یاد بگیریم و در زندگی پیاده کنیم. بر محمد و آل محمد صلوات. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. علیکم منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. عاشقان و دلسوختگان ابا عبدالله حسین، هر کجا نشستید فریاد بزنید السلام علی الحسین و
السلام ای تشنکان کربلا، السلام ای خامس آل عبا، ای لبانت موسیقای فاطمه، ای خجل از تو فرات و القمه، بر لب دریا لبت خشکیده بود، از آتش کی اصغرت خوابیده بود، کودکانت جملگی به تاب آب، دورش چشمی یتیمانی تو خواب، آب دریا بود مهری مادرت، حسرتش می سوخت حلقی اصغرت، تمام مصیبت‌هایی که برای ابا عبدالله حسین در کربلا پیش آمد خیلی مصیبت‌های بزرگ بودن، اما یک مصیبت خیلی بزرگ بود یا ابا عبدالله، و آن مصیبت آتش و تشنگی ابا عبدالله و اطفال حسین است. یا حسین مظلوم، در تاریخ دارد که وقت حضرت آدم توبهش قبول شد، وقت خداوند متعال را قسم داد به خامس آل عبا، وقتی نام حسین را بر زبان جاری کرد، اشک از چشمه های او جاری شد. یا حسین مظلوم، اینجا بود که حضرت آدم از جبرائیل سوال کردن، وقتی نام حسین را بر زبان جاری کردم چرا اشکم جاری شد؟ جبرائیل عرض کردن برای فرزندت حسین در کربلا مصیبتی پیش می آید که از همه مصیبت ها بزرگ است، و آن مصیبت آتش و تشنگی ابا عبدالله حسین و اطفال اوست در کربلا. یا حسین مظلوم، اینجا بود که جبرائیل عرض کردن یقتل عطشانا غریبا وحیدا، فرزندت حسین را با لب تشنه شهید می کند در حالی که هیچ یاری یاوری ندارد، لیس له ناصر ولا معین، هرچه امام حسین در گودال قتلگاه فریاد زد هل من ناصر ینصرنی، آیا کسی هست فرزند زهرا را یاری کند؟ هیچ کس جواب نداد. این مصیبت بزرگ بودن. بعد فرمودن فیصبح ذبح الشار من القفا، فرزندت حسین را مثل گوسفند سرش را از بدن جدا می کند، خیمه هایش را آتش می زنند، سرش را بالای نیزه قرار می دهند و در شهرها می گردانند. یا ابا عبدالله، در روایات آمده است که پیغمبر اکرم همیشه
همیشه لبهای حسن را میبوسید، اما گلوی ابا عبدالله حسین را وقتی حضرت زهرا سوال کردن علت را که چرا لبهای حسن را میبوسیم و گلوی امام حسین را، رسول اکرم جواب دادن به خاطر این که لبهای حسن به خاطر خوردن زهر آسیب می‌بیند، اما در کربلا گلوی فرزندم حسین را می‌برد. یا حسین مظلوم، نه تنها بر ابا عبدالله آب رو بستن، بلکه بر اطفال حسین و شیرخواره او هم آب رو بستن. ای دل سوختگان ابا عبدالله، من به شما عرض میکنم، آدم بزرگتر میگوید من تشنم، اما طفل 6 ماهه چگونه بگوید من تشنم؟ یا ابا عبدالله، در روز عاشورا ابا عبدالله یک نگاهی به اصغرش کرد، دید لبهایش خشکیده و زبانش خشک شده، زبان را دور دهان میگرداند. یا ابا عبدالله، مخواه از باغبانت آب ای گل، نخواهی شد دیگر سیراب ای گل، زبان دور دهان کمتر بگردان، نخواهی شد دیگر شاداب ای گل. اینجا بود که برای حضرت زینب تشنگی اطفال حسین خیلی سخت گذشت، اما یک جای دیگر رو هم عرض کنم که برای حضرت زینب خیلی سخت گذشت و اون در مجلس یزید بود که سر ابا عبدالله حسین در بین تشت طلا قرآن میخواند. برای سوزاندن دل زینب، برای سوزاندن دل رقیه و سکینه، یزید با چوب بر لب و دندان حسین اشاره میکرد. اینجا بود که اطفال حسین و خواهر زینب طاقت نیاوردن، فریاد زدن یزید چوب را بردار، ما را طاقت این دیدار نیست، داغداران را توان این همه آزار نیست. ای که بر لعل لبانش میزنی چوبش جفا، و مگر اولاد پیغمبر و زهرا نیستن؟ از چه لبای پاکش چوب خضران میزنی، او که جز آیات قرآن بر لبش گفتار نیست. یا ابا عبدالله، یا حسین مظلوم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. برای شادی ارواح طیبه شهدای کربلا، خصوصا برای شادی روح مطهر و مزکای ابا عبدالله حسین، بر محمد و آل محمد صلوات. نه